برنج کته تو قابلمه استیل مگه میشه؟ بریم ببینیم میشه یا نه. درود، من وحیدم. منم تنازم، ما دوتا آشپز نیستیم ولی به آشپزی و غذا خیلی علاقه داریم و توی این کانال قراره با هم یاد بگیریم، تجربه کنیم و تجربیاتمون رو با شما به اشتراک بذاریم. بریم. امروز قراره یه برنج کته خیلی خوشمزه با یه تدیگ برشته توی قابلمه استیل درست کنیم. خب این کار خیلی کار سختیه تو نگاه اول. اگه یادتون باشه مخصوصا مادرای ایرانی خیلی هاشون از قابلمه استیل فرارین، چون توش میچسبه برنج، میسوزه، خراب میشه، بعد اصلا نمیتونن بشورنش، اصلا یه اوضاعی میشه. البته که ما خودمون هم نه توی این قابلمه ولی توی یه قابلمه استیل دیگه یه تجربه خیلی بد در مورد برنج داشتیم. بله، ولی خب یه سری ویدیوهای مختلف ما دیدیم توی یوتیوب و حالا تو فضای مجازی و یکی از بهتریناشون هم مال کانال یامی گسترونومی بودش که آموزش داده بودن چجوری کته رو توی قابلمه استیل درست بکنیم. ما یه مرحله دیگه بهش اضافه کردیم که نتیجه کار برای ما بهتر شد و درست. حالا میخوایم بهتون توضیح بدیم. بریم شروع کنیم. بعد اول قابلمه‌مون رو سیزن یا نچسبش بکنیم. میذاریم روی حرارت، روشن میکنیم. ما اینجا از اجاق القایی استفاده میکنیم و من متوجه شدم که توی این اجاق نباید از حد اکثر دما استفاده بکنیم، چون بسیار قویه و شرایط یه جورایی میشه که اصلا غیر قابل پیش بینی میشه. پس بهتره که از دمای کمتر استفاده بکنیم که من اینجا از شماره 7 استفاده کردم. خب اجازه میدیم که قابلمه قشنگ گرم بشه، شاید 2 دقیقه. حالا باید ببینیم که با تکنیک با استفاده از آب میتونیم متوجه بشیم که آیا به اندازه کافی گرم شده یا نه. این مرحله رو با یه قطره آب میشه تست کرد. میبینیم که هنوز آماده نیست چون آب تبخیر میشه و ما هنوز باید صبر کنیم. یه تست دیگه بکنیم ببینیم اوضاع چطوره. یکم دیگه یه کوچولو دیگه باید خیلی حالت جالبیه، این حالت زیباست. داریم تقریبا دیگه نزدیک میشیم بهش. فکر میکنم که اگه اشتباه نکنم توی دمای حدوداً 193 192 یه همچین حالتی رخ میده. پس باید منتظر بمونیم که حالا تابه یا قابلمه‌تون به این دما برسه. این کار رو روی تابه هم میتونین انجام بدین برای سرخ کردن یا کار دیگه میخواین انجام بدین. دقیقاً این مرحله است که قطره آب تبخیر نمیشه و توی قابلمه میرقصه به اصطلاح. یه چند تا قطره دیگه هم بنداز، ببینین هیچ کدوم دیگه تبخیر نمیشه و حتی به هم که برخورد بکنن یکی میشن. یعنی شما اگه حرکتشون ببینید چجوری بازی میکنه. این الان زمانیه که دیگه حرارت ما آماده است. خب الان باید یکم روغن بریزیم توی قابلمه، ولی باید آبش رو اول خالی بکنیم چون خطرناکه اگه تو این دما روغن بریزیم. دما رو یکم کم میکنیم و روغن رو میریزیم. اینجا باید یه مقدار کمی روغن بریزیم، تقریبا حرکتش بدیم توی ظرفمون، تو قابلمه که تقریبا همه جاشو آغشته کنه. دقیقا آغشته کنه و بپوشونه و اضافه هاش هم باید تقریبا بگیریم. یعنی با یه دستمال سعی بکنیم که اینو به همه جای ظرف بزنیم و اضافه هاش هم بگیریم. تو انجام این کار خیلی مراقب باشین که دستتون رو نسوزونید. اینو بذارین دوباره حرارت ببینه تا زمانی که روغن شروع کنه به دود کردن. اگه دقت بکنین الان تقریبا داره دود میکنه، دودش دیده میشه. خب این دیگه الان آماده است. بعد حالا زیرشو خاموش بکنین، بذارین کنار تا خنک بشه.
ما یکم منتظر بودیم که این قابلمه خنک بشه، ولی شما میتونید منتظرم نمونید. یعنی ما همین الانم شاید کلا 1 دقیقه صبر کردیم. یعنی میتونید ادامه کارتون انجام بدین. فوقش همون لحظه‌ای که آبو میریزین اون تو، یه لحظه اولش ترسناکه، بعد درست میشه چون حرارتش زیاده و حرارتش میاد پایین. خب لطفاً انجام بدین. برنج رو اضافه میکنین، برنجی که از قبل خیس کردین. دقیقاً یه کوچولو جلیز میکنه ولی هیچ مشکلی نداره. زیر اجاق هم روشن میکنیم. دقیقاً. و بعد باید آب برنج رو بسته به میزان نیاز برنجتون تنظیم کنید. معمولا میگن که یه بند انگشت بالاتر اگه آب باشه اندازه است. درسته، ولی بسته به برنجای متفاوت این قضیه میتونه یه مقدار کمتر و بیشتر باشه. ولی خب ما چیزی که یاد گرفتیم، حتی توی کانال یامی گاسترونومی هم بهش اشاره شده بود، این که توی این حالت یکم باید آبش کمتر باشه. یعنی ما خودمون زمانی که توی قابلمه تفلون درست می‌کردیم قشنگ یه بند انگشت آبو می‌ریختیم و مشکلی نبود. ولی اینجا یاد گرفتیم که اگه همونقدر آب بریزیم برنجمون یکم شفته میشه. به خاطر همین سعی کردیم که اینجا یکم کمتر آب بریزیم. فکر می‌کنم که کافیه. معمولاً زمانی که می‌خوایم وایسیم که آب برنج به جوش بیاد، دوباره همه روی آخرین درجه میذارن که آب سریع به جوش بیاد. ولی ما یه نکته رو متوجه شدیم که توی گاز اینداکشن بهتره که این کار نکنیم و البته به دلیل اینکه ما از قابلمه استیل داریم استفاده میکنیم، اگر دما رو حد اکثر میزانش باشه قسمت انتهایی برنج، یعنی ته برنج قشنگ ته میگیره و میسوزه، در صورتی که برنج هنوز دم نکشیده و آماده نیست، یعنی روش دون میمونه، زیرش تردید میشه. دقیقاً. و این خیلی عجیبه، انگار که اون قدرت انتقال دما و حرارت توی اجاق القایی انقدر زیاده که حتی انگار آبم نمیتونه جلوی اون اتفاقو بگیره. خیلی عجیبه. خب ما اینجا روغنش هم اضافه میکنیم و نمک. روغن رو اضافه میکنیم. نمک رو هم اضافه میکنیم. منتظر بمونیم تا جوش بیاد. یه کوچولو هم میزنیم که روغن و نمک مخلوط بشه و درش رو میذاریم و منتظر میمونیم که جوش بیاد. آره اینجوری سریع‌تر جوش میاد. همونطور که میبینی جوش اومده و الان باید منتظر باشیم که آبش تقریبا تموم بشه، یعنی آب یه جورایی از سطح برنج بره پایین تر. یه همچین نقطه ای رو ما منتظرش هستیم. خیلی هم در حین پخت کته برنج رو از این ور به اون ور هم نزنین که له نشه، چون در آخر وقت برنج خوبی به دست نمیاد. باید یکم دیگه منتظر بمونیم تا آب سطح برنج بره پایین که بهتون نشون میده. میتونیم در برنج رو یه کوچولو اینجوری بذاریم که قسمت نمیدونم چی میخوام بگم، همون کف نکنه دیگه، مثلا آبش کف نکنه بیرون نیاد، یعنی چون معمولا بسته بشه یه وقتایی ممکنه یهو کف بکنه، سر بره. آره سر بره. دنبال این کلمه بودم. این مرحله دقیقاً اون مرحله‌ایه که ما منتظرش بودیم. آب برنج از سطح برنج یه مقدار رفته پایین ولی کامل تموم نشده. خب اینجا یکم باید زیر گاز رو کم بکنیم چون ممکنه که دوباره ته بگیره. ما میذاریم رو شماره 5. دقیقاً 5 شماره وسطی گاز ما میشه. ما یه جورایی تقریبا الان روی شعله متوسط هستیم.
یکم دیگه اینجوری صبر میکنیم که کل اون آبش تموم بشه، بعد میذاریمش رو شماره 4 که در واقع میشه شعله کم که منتظر میمونیم که در واقع برنج ما دم بکشه. توی این مرحله دوباره یه نگاه به برنج میندازیم. خب الان وقتشه که تقریبا بذاریم روی شماره 4 که در واقع میشه اون حالتی که میخوایم منتظر بمونیم برنج دم بکشه، چون تقریبا آب برنجمون رفته و دیگه وارد مراحل بعدی شدیم. یه مرحله تست وجود داره که ما اطمینان حاصل کنیم که این مرحله برنجمون توی لول خوبی از دما قرار داره تا زمان دم کشیدن، که اینو به این روشی که وحید جان میگه تست میکنیم. خب قابلمه استیل با قابلمه آلومینیومی تفلون انتقال دماش متفاوته. اگه یادتون باشه مامانای ما همیشه یه مقدار دستشون رو خیس میکردن و میزدن کنار ظرف که ببینن آماده است یا نه، ولی توی قابلمه استیل با این قسمت بالایی ظرف شما نمیتونید این تست رو انجام بدید. با این قسمت زیریش باید این تست رو انجام بدید، یعنی دستتون یکم خیس بکنید، خیلی با احتیاط بزنید این قسمت زیرش که اگه اون آب جیلیز بیلیز کرد یعنی که شما دارین خوب پیش میرین. ولی اگه این جیلیز بیلیز تو زمانی که داره آب برنج تموم میشه اتفاق بیفته که یعنی اتفاقات بدی اونه، زیر افتاده که باید احتمالاً دوباره انجام بدین و شعله زیاده. این نشون میده که شعله توی اون مرحله زیاد بوده. ولی ما هنوز آب داریم توی برنجمون، پس نباید الان صدا بده آب که نداد و این یعنی خبر خوب. برای اینکه یه تدیگ برشته داشته باشیم یه تریک داره این قسمت که باید انجامش بدیم. یه کوچولو روغن با قاشق خیلی با احتیاط از کناره های قابلمه سر میدیم بره پایین. برای دور تا دور قابلمه این کار رو انجام میدیم. این کمک میکنه که یعنی یه مقدار کمک میکنه که نچسب‌تر بشه و تدیگ ما در لحظه آخر دیگه جدا بشه. برای عطر بهترم یه چند تا تیکه کره میذاریم روی برنجمون. البته که رژیمی نیست ولی خوشمزه تره. همین که توی قابلمه استیل داره درست میشه خودش کلی از ضررهایی که قابلمه تفلون داره رو نداره، همینش خودش خیلی خوبه. توی این مرحله چون دیگه ما تقریبا آب برنجمون تموم شده و منتظر دم کشیدن هستیم، دیگه باید یه چیزی مثل یه پارچه، یه چیزی شبیه دمپانی بذاریم و در ظرفمون رو ببندیم و منتظر بمونیم. چند وقت یه بارم با همون تکنیکی که بهتون گفتم، یعنی با این لبه این قسمت میتونین تست بکنین ببینین اوضاع در چه حالیه. فعلا اوضاع خوبه، هنوز به اون حالت جیلیز بیلیز نرسیده، ولی خب احتمالاً تا یه دقایق دیگه به اون حالت هم میرسه. و دم کشیدن این برنج بین حدوداً 30 تا 40 دقیقه زمان میبره که برنج کامل دم بکشه و تدیگمون هم برشته بشه. الان یه فکر میکنم 40 دقیقه شدش که توی اون حالت آخر که گفتیم دیگه آب برنج تمام شده تقریبا و به شما شعله رو بذارید رو شعله کم که برای ما کممون بود شماره 4، از 1 تا 9 ما داره گازمون، شماره 4 بود شعله کم. و همونطور که گفتم با این قسمت زیرش که تست میکنیم یکم قشنگ جلیز بیلیز میکنه، ولی اگه بالاشو بزنم هیچ اتفاقی نمیفته. پس یادتون باشه همیشه با قسمت زیرش تست بکنیم.
خب الان میریم ببینیم که نتیجه کار چی شد. یه نکته دیگه میخوای اون نکته رو تو بگو. برای اینکه تدیگ از سطح قابلمه استیل به راحتی جدا بشه، دقیقاً زمانی که از روی شعله گاز برش می‌داریم انتهاشو حدود چند ثانیه فرو می‌کنیم توی آب سرد. اینم برای این کار رو انجام میدیم که وقتی که قابلمه داغه تدیگ جدا نمیشه، وقتی قابلمه سرد میشه تدیگ جدا میشه. یعنی ما میتونیم مثلا اونم بذاریمش کنار، خودش به مرور زمان سرد بشه و مثلا این کار رو انجام بدیم، ولی خب این کار شوک وارد میکنه، سرعت میده به کار. دقیقاً. بریم این از این یه چند ثانیه نگهش میداریم که از دما بیفته، خنک بشه و فکر میکنم یه کوچولو دیگه صبر. خب ببینین چه بخاری میکنه. این برنج دم کشیده ماست، همینجور که میبینی قشنگ دم کشیده و بهتون نشوندم چقدر خوب دم کشیده، قد کشیده. عالیه. موقع کشیدنم خیلی باید با لطافت با برنج رفتار کنی، خیلی همش نزنین، آروم بکشین. قطعات برنجتون خرد نشه دیگه. خب من کامل میکشم تا بعد ببینیم تدیگمون چجوری میشه. یک کوچولو از کناره های قابلمه شروع میکنیم با قاشق آروم آزاد کردن تدیگمون. دقیقا یکم که یه کوچولو که باش بازی بکنی تدیگ خودشو ول میکنه. حالا الانم بهتون نشون میدیم که نتیجه کار چجوری میشه. خب منم میخوای یه نگاه بهش بندازم ببینم بفرمایید چجوریه. خب اوضاعش خوبه به نظرم و میشه یه جورایی تقریبا کامل جداش کرد. خب بریم جداش بکنیم. یه کوچولو از اون سمت آزادش کنی، فکر میکنم قالبی در به به چه تدیگی. ببینید کل کف قابلمه رو در آوردیم بدون اینکه بچسبه. همینطور که میبینید بله موفق شدیم. عالی شده. خیلی طلایی و یه تیکه. همینجور که مشاهده کردیم برنج تو قابلمه استیل موفقیت آمیز با تدیگ برشته در میاد. برنجتون هم اصلا شفته نمیشه. بریم که تستش کنیم. حسابی هم چرب و چیلی شده. آره من فقط میخوام تدیگش تست کنم. منم همینطور. البته که ما برنج خالی نمیخوریم ولی خب بقیهش سورپرایزه.
خیلی عالیه. هم خیلی خوشمزه است، هم این حس این که توی یه قابلمه سالم داریم غذا میخوریم، طعم این غذا رو لذت بخشتر میکنه برام. و واقعا بدون اغراق طعمش متفاوته از چیزی که توی قابلمه تفلون درست یا میکنید. چدن این قشنگ حس میکنید که تفاوت داره. همونطور که مثلا میگن خورش رو توی قابلمه مسی درست میکنن متفاوت میشه، اینم واقعا متفاوته. خب اگه ویدیوی ما رو دوست داشتین ما رو لایک کنین و دنبال کنین. خداحافظ. خداحافظ.